دختر عزیز، ما باید در خانه خوش‌دامن و حضور گفتگی باید جمله نداشته باشیم، یک کلمه نداشته باشیم. اون پدر و مادر باشد. چگونه که غم فرزند خودش میخورد، اون کلین هم در خانه فرزندی او است. اگر دختری چرا در دیگر خانه همسر کند، حالا چی میشود؟ و از دختری خود خلاصه برای دختری خود گویند که تو یک آدم بی‌صاحبی، تو حسن نداری، تو زیب خانه من نداری، تو بچه من ارزنده نیستی، بچه من جادو کردی. و باور که تو خدا دانا تو چیل خودت در اون حالت پیش میگیری. پس انا همین حالتی که بالای خودت میاد، بالای مادر و پدر او هم انا همین احساس میکنه. و چیل ایمانداری است که ایماندار آدم آن کسی است که برای خودش آن چیزی را که لایکی